از چهارراهی سرسبزی گذاشته و به طرف چهارراهی لبجر یا چهارراهی اسپا رفته میریم. سرک سیوم الف پروژه تایمنی فعلا هستیم و پروژه وزیر آباد. طرف دوستان عزیزی هتل که ببینین پرترک است، بسیار زیبا و البته مقبول. ببخشید تدلیس موترسوهی است و رومال برگر است. پاکیزه کندوز کباب است. خونه ایفال از اون کباب پخته کرده میره. این طرف هم دیگه دوستان عزیز میرسیم به چهارراهی لبجر خیرخانه میگن دیگه دوستان عزیز. جره سرک میدان و قناه میگن چی طرف. سلام و درود نثار تک تک شما عزیزان. انشالله که خوب و صحتمند باشین و روزگارتون به خوبی خوشی و چیزی که میخواین منظور که طبق مراد دلتان باشه سپری شود. دوستان نهایت گرامی، ما در یک از مناطق محبوب اما کم جمعیت شهر کابل هستیم. از چهارراهی سرسبزی گذاشته و به طرف چهارراهی لبجر یا چهارراهی اسپا رفته میریم. سرک سیوم الف پروژه تایمنی فعلا هستیم و پروژه وزیر آباد. طرف دوستان عزیزی هتل که ببینین پرترک است، بسیار زیبا و البته مقبولک. ببینین دوستان عزیز چقدر یک هتل زیبا و مقبول هست. این طرف هم دوستان عزیز پارک است، پارک وزیر آباد شاید باشه. بسیار یک طبیعت زیبا داره، بسیار مقبول است. این طرف هم دوستان عزیز باشه که براتون نشون بدم ورودی آقایان است. دیگه دوستان عزیز اون طرف هم که پیش بریم تو بازی درختانه میمونه، تمام پیاده رو تو سرسبز نیستن، کم پیاده رو دیگه پس خشک میشه. منظور از اینکه درخت‌ها بیا میرن و سرسبزیش از بین میره. این بولانی پزی هم که میبینین دوستان عزیز، بولانی پزی مشهور است. ما اسمش فراموش کردیم، بخی اسمش یادم رفته که نامش چی بود، اما شما اگه به یادم بیارین در چهارراهی سرسبزی وحید بولانی ها رسید دوستان عزیز. وحید بولانی پزیش یک امیجه بود. ما آمده بودیم یک بار ازش بولانی خوردم. حال نمیفهمم که عمو است یا رفته، چند وقت خو اینجا نبود، گفتن داخل پارک رفته. این طرف هم دوستان عزیز اون پارک را که براتون گفتم عمو پارک است دیگه. سرک لیسن اسوان افغانتار کوچهش پروژه وزیر آباد ناحیه چهارم. اون طرف هم دوستان عزیز یک نقاش کوچک است، حیوانات میفروشن و فروش میرسانند. این منطقه دوستان عزیز قدر بیربار نداره. من هیچ وقت یادم نمیاد که اومده باشم سرک از این منطقه بیربار بوده باشه، هیچ وقت یادم نمیاد. دیگه همیشه روی از اینجا فرصت بوده و صاف بوده، مردم رفت آمدشون زیاده است، اما بنابر از اینکه جاده یک ذره طولانی تر است نسبت به دیگه جاده کابل و اونقدر مردم زیاد رفت آمد نمیکنه، فرصت هست، اونقدر بیربار نیست. لیسه نسوان افغانتار کوچه 10 پروژه وزیر آباد. این پارک دیگه اینم تو ادامه داره دوستان عزیز. تا پیش اما باز پیاده رو از جره دیگه درخت نکاشتن و این طرفاش دیگه درخت نداره. اون طرف هم دوستان عزیز یک خانه رو میبینین بالای بومبش کلان سولر است، حتما کلام کارخانه است، کلام چیز است، حتی دیوالش سولر است دوستان عزیز، کلکنای بالایش سولر مونده است. نمیفهم که چی هست. خوب دوستان عزیز ویدیو رو از اونجا قطع کردم چون قدر چیز جالب نبود، گفتم خسته کن نشه براتون. نزدیک های چهارراهی لبجر رسیدیم یا چهارراهی اسپا. البته دوستان عزیز این دو نام هر دوش نام اصلی از چهارراهی نیست. نام از چهارراهی دیگه نام داره که نزدیک بریم براتون میگم که چی نام داره. دیگه این طرف دوستان عزیز دفاتر از خانه های مسکونی هم هست، کلینیک دندان است، کارت فروشی هست، مطبوعه هست و همه چیز هست. این طرف دیگه کم کم سرک بیربار میشه. بانجان رومی خلطه 60 افغانی.
این دوستان عزیز یک سیرومی 60 افغانی وقتش که باشه وقتش این بانجان رومی را در 1.5 چی که در 200 افغانی هم گرفته نمیتونین در وقتش البته در اون وقت نمیتونین در قیمت گرفته این بانجان رومی را اما حالا نه خلطه 60 افغانی در تو وقتا میرسه دوستان عزیز 50 افغانی هم پایین میای خلطش هم بازه تو وقت هست که در 200 افغانی هم گرفته نمیتونین 60 روپه 60 افغانی این درخت ها که دوستان از پیاده رو باشه در هر پیاده رو بسیار سرک هم زیبا میکنه هم سایه میسازه خلاصه هم سهولت به پیاده رو ایجاد میکنه و هم به کسایی که موتروان هستن دیگه چون هم سرک هم کمتون سایه میکنه از وجود مضر آفتاب پاک میکنه و آب و هوا هم همچنان پاک میکنه و بسیار فایده ها داره و متاسفانه که میگن یک مثل داریم میگن همه فهم جایش بود چیش نبود هم قسمی یک مثل داریم که یاماتوس حالا جای درخت ها ماندگی است و خود درخت ها نیست در اون دوستان فضا کانتیننتال هم میبینیم که مکمل رنگ زرد داره دیگه جای رنگ سفید زرد و سیاه داره یا زرد و سیاه داره خود یک رنگ اضافه داره این کلا زرد است یعنی دیگه بر من جالب است در تایمانی پروژه پنجم سرک پروژه وزیرآباد این دوستان از این سرک مستقیم بریم میرسیم در سرک پنجم پروژه تایمانی طرف مجمل برگر است دوستان عزیز رومال برگر است که هیچ کنامش هنوز فال نشده صبح است به خاطر ازی یا بعدا 1 ساعت بعد 2 ساعت بعد فال میشه گرنی ساعت دوستان عزیز تقریبا 9 بجه میشه اما هنوز دروازه هایشان بسته است این طرف دوستان عزیز نه مبلین تبدیلی است مبلین شویی مبلین تبدیلی است موتر شویی است و رومال برگر است پاکیزه کندوز کباب است اون ایفال است اون کباب هم پخته تر میره این طرف هم دیگه دوستان عزیز میرسیم به چهارراهی لبجر خیرخانه میگن دیگه دوستان عزیز جره سرک میدان و قناه میگن چی طرف زیادتر یک چهارراهی اون طرف سرش حصه سوم است مردم زیادتر اینجا خیرخانه میگن اما خیرخانه نیست مربوط سرک میدان میشه یک چهارراهی اون طرف سرش دیگه واسه هتل پروان اون مربوط خیرخانه میشه حصه سوم دیگه یکی از معضلات دوستان عزیز بسیار خطرناک و تشویش کننده از سرک شدن میفهمین چیز یعنی که یک جای چهارراهی باشه و بخوای از چهارراهی او طرف سرک تیر شوی این هم بسیار خطرناک است و هم بسیار مشکل میگه چون چهارراهی بیربارش زیاد میباشه یعنی مثلا ببینید از جای مجبور است از طرف سرک این به این طرف سرک باز از جایی که سرک ها با چهارراهی وصل نیست منظور از اینه که جای دور خوردن موترها نیست از اونجا تیر شوی که موترها با یک شکل مستقیم برند که بتونی دیده اطراف و موتر نزنید طرف دوستان عزیز هتل پروان است و حصه سوم خیرخانه کابل که انشالله در ویدیوهای بعدی باز میریم و میبینیمشه کاملا و مزبطان نشان میتون خوجه بغرام میریم دوستان عزیز 500 حمله همه طرف ها باز انشالله میریم دوستان عزیز امیدوارم از ویدیو خوشتون آمده باشه از ویدیو لذت برده باشین ویدیو رو لایک کنین در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همه ایتان به الله متعال پاک و بی‌نیاز میسپارم روزگار خوب و خوش داشته باشین در پناه الله متعال باشین الله حافظ و مددگار همه ایتان